روزتون بخیر. امروز میخوایم شعاع خورشید رو افزایش بدیم با همون جرم ثابت خودش و ببینیم تا کجا این خورشید دووم میاره و متلاشی نمیشه، چون خیلی هم شعاعش بزرگ بشه احتمالاً شروع میکنه به متلاشی شدن، برای اینکه گرانشش شاید نتونه پوستش رو نگه داره. حالا این کارو ما میکنیم، من جرمش رو ثابت میکنم که جرم خورشید افزایش پیدا نکنه، ولی کم کم شعاعش رو میبرم بالا و ببینم چه اتفاقی برای خورشید میفته. تا اینجا ما شعاعش 2 تا خورشید بوده، هنوز دمای سطح همونه و هنوز اتفاق عجیب و غریبی نیفتاده. خب من کم کم باز اینو بیشترش میکنم. میبینید چگالی خورشید داره کم میشه، یعنی یه پوسته خیلی بزرگی که پوکه داره به وجود میاد و ببینیم اینو تا کجا ما میتونیم افزایش بدیم. شعاع خورشید الان 4 برابر شده، هنوز اتفاق خاصی نیفتاده. من یه ذره سرعت شبیه سازی رو بیشتر میکنم ببینم آیا اتفاقی قراره بیفته. فعلا نه، ولی دمای سطحش میبینید داره کاهش پیدا میکنه، چون جرم افزایش پیدا نکرده. فاصله پوست سطح خورشید احتمالاً از مرکزش زیاد شده. دما ببینید الان شعاع خورشید 4 برابر شده، دما داره کم کم کاهش پیدا میکنه، نور خورشید هم داره تغییر میده، یعنی میزان تابشش داره کمتر میشه. خب این که حالا به تدریج کاهش دما داره، ما بریم افزایش شعاع رو ادامه بدیم. میبینید همچنان دما این پایین داره کاهش پیدا میکنه با افزایش شعاع. الان شعاع خورشید 6 برابر شده، تا اینجا نور میبینید کاهش پیدا کرده، دما کاهش پیدا کرده. الان دمایی که باید 5700 درجه باشه تو سطح به 2900 درجه رسیده. ببینیم این تا کجا پیش میره. بله همینجوری داره دما از دست میده و نور خورشید داره کمتر میشه. تو این حدودا تقریبا اومد مون رو 2300 درجه. خب من بازم شعاع خورشید رو افزایش میدم ببینیم چه اتفاقی میفته، تا کجا خورشید میتونه خورشید بمونه. خب الان شعاع خورشید 12 برابر حالت نرمالش شد. یه ذره شبیه سازی رو سریعتر میکنم، میبینیم دما دوباره داره میاد پایین، 2200 درجه به مرور زمان، 2000 درجه. داره سرد میشه، پوسته خورشید داره سرد میشه چون فاصلش از کرش بیشتر شده و ببینیم جایی هست که ثابت بمونه. بله تقریبا رو 1600 درجه ثابت موند و خورشید همچنان خورشیده، با اینکه نورش خیلی کم شد و دمای پوستش کمتر شد. من ببینم رو زمین چه اتفاقی افتاده الان با این وضعیت. آیا دمای سطح زمین هم تغییر کرده؟ آره دمای سطح زمین هم میبینید اومده پایین، یعنی رو 7-8 درجه میانگین اگه نرمالشه الان منفی شده، پس روی زمین تاثیرشو گذاشته. و من این بزرگسازی خورشید رو باز ادامه بدم. شعاع، خب داریم همچنان شعاع خورشید رو افزایش میدیم. الان 20
4 برابر 24 برابر حالت نرمالش شده. سرعت شبیه سازی رو بیشتر میکنم ببینم دما تا کجا پایین میاد. دما اینور میبینید تا 1400 درجه و همینجوری داره پایین تر میاد. میبینید نور خورشید کاملا مشخصه که خیلی کم شده و دمایی که داره به تدریج پایین تر میاد. خب من این کار رو ادامه ببینم خورشید تا کجا دچار فروپاشی نمیشه. شعاع بزرگتر، جرم ثابت، چگالی خیلی کم. الان میبینید تقریبا به شعاع خورشید به 1/5 فاصله خورشید تا زمین رسیده. یعنی اگر فاصله خورشید تا زمین 1 واحد نجومیه، الان تقریبا 2/10 پر شده توسط شعاع خورشید. این اتفاقیه که بعد از سوختن ستاره ها میفته دیگه. در واقع این غول سرخی که ایجاد میشه یکی اتفاقایی که میفته بعد از پایان عمر ستاره ها. حالا بسته به جرمشون اتفاقای مختلفی براشون میفته. بعدش میتونه کوتوله سفید بشه، ستاره نوترونی بشه. و این غول سرخ چیزیه که اگر کره زمین باشه شاید تو چند میلیارد سال آینده خورشید رو به این شکل ببینه. حالا از زاویه زمین ما یه همچین خورشیدی داریم. کار به اون کسایی که رو زمین اون زمان زنده هستن صحنه های اینجوری رو میبینن. خب من همچنان الان میبینید شعاع خورشید و این بالا داره جرم از دست میده. بله خورشید داره جرمش رو از دست میده. تقریبا شعاع به نصف فاصله تا زمین رسیده ولی خورشید این بالا نصف جرمش رو تا الان از دست داده. یعنی پوستش و سطحش رو احتمالاً داره از دست میده. ببینیم تا کجا این قضیه پیش میره، تا کجا خورشید میتونه بزرگ بشه. جرم داره تموم میشه. جرمش الان 1/5 شده. شعاع 6 فاصله تا زمین. یعنی میبینید الان خیلی به زمین نزدیک شده، خیلی به ونوس یا زهره نزدیک شده و با افزایش شعاع ببینیم به زمین میرسه یا نه. الان جرم خورشید 54 تا جوپیتر، یعنی پایین تر از 1/10 جرم زمین. اینجا نقاط برخوردیه که با سیارات اتفاق افتاده. اینجا با عطارد و زهره برخورد کرده. شعاع رو سعی میکنیم تا زمین برسونیم و نشد و خورشید دچار فروپاشی شد و خب دیگه خورشیدی وجود نداره. احتمالاً دمای زمینم میبینید داره میاد پایین تر و سیارات هم دیگه رها میشن دیگه. تو منظومه شمسی هر کی واسه خودش یه طرف میره. خب ممنون این ویدیو رو دیدید. خسته نباشید. I think the girls with their nails done now.